سلام به همه شما، خیلی خوش اومدین. تا حالا به این فکر کردین که چالش‌های یادگیری بچه‌ها چیزایی مثل تمرکز کردن یا روان خوندن میتونه تبدیل به یه بازی هیجان انگیز بشه؟ امروز دقیقاً می‌خوایم در مورد همین صحبت کنیم. قراره با هم ببینیم چطوری میتونیم با چند تا بازی خیلی ساده این سختی‌ها رو به موفقیت‌های شیرین و سرگرم کننده تبدیل کنیم. خب، آماده این؟ بزن بریم. این سوال میدونم دغدغه خیلی از ماست. چطور کاری کنیم که یادگیری برای بچه‌ها یه وظیفه خشک و خسته کننده نباشه و بجاش تبدیل بشه به یه ماجراجویی جذاب؟ خبر خوب اینه که جوابش خیلی ساده‌تر و باحال‌تر از چیزیه که فکرش رو می‌کنین. ببینین، یادگیری رو مثل ساختن یه هرم در نظر بگیرین. اگه بخوایم نوک هرم، یعنی مهارت‌های پیشرفته، محکم و استوار باشه، اول از همه باید مطمئن بشیم که پایه هرم رو قوی ساختیم. توی این برنامه ما قراره با هم لایه به لایه این هرم رو با بازی و سرگرمی بسازیم. پس مستقیم میریم سراغ اولین و مهمترین بخش کار، یعنی همون پایه هرم. این پایه چیزی نیست جز توانایی توجه و تمرکز. اگه این مهارت نباشه، یاد گرفتن بقیه چیزها واقعا سخت میشه. خب، توجه دقیقاً یعنی چی؟ فرض کنین فرزند شما داره کتاب میخونه. همزمان صدای تلویزیون میاد، خواهر یا برادرش داره بازی میکنه، صدای ماشینم از کوچه میاد. توجه یعنی داشتن این قدرت که ذهن بتونه همه این صداها و حواس پرتی‌ها رو فیلتر کنه و فقط روی کلمات توی کتاب قفل بشه. یه جورایی مثل یه فیلتر قوی برای مغزه. و حالا تمرکز. تمرکز یعنی همون توجه رو بتونیم برای یه مدت طولانی نگه داریم. اگه توجه مثل اینه که یه چراغ قوه رو روشن کنیم و بندازیم روی یه نقطه، تمرکز یعنی بتونیم اون نور رو برای چند دقیقه ثابت روی همون نقطه نگه داریم. این تفاوت کلید ماجراست. بسیار خوب. چطوری این مهارت‌های پایه‌ای رو تقویت کنیم؟ خب معلومه، با بازی. اولین بازی که می‌خوایم معرفی کنیم، یه بازی کلاسیک و فوق‌العاده است که هممون باهاش خاطره داریم. پیدا کردن تفاوت‌ها. حالا یه بخش جالبش اینه که خودتونم میتونین امتحان کنین. یه نگاه دقیق به این دوتا سگ کوچولو بندازین. در نگاه اول خیلی شبیه همن، درسته؟ اما چند تا فرق کوچیک دارن. هدف اینه که کودک با دقت تمام دوتا عکس رو با هم مقایسه کنه و جزئیاتی که با هم فرق دارن رو پیدا کنه. شاید این بازی خیلی ساده به نظر بیاد، اما در واقع یه تمرین فوق‌العاده برای مغزه. این کار مهارت‌هایی مثل توجه به جزئیات ریز، حافظه دیداری، صبر و حتی حل مسئله رو قوی می‌کنه. اینها دقیقاً همون آجرهای محکمی هستن که پایه هرم یادگیری ما رو می‌سازن. خب، تمرکز فقط یه چیز ذهنی نیستا. گاهی وقتا باید بدن و ذهن رو با هم هماهنگ کنیم. بازی بعدی ما یکم فیزیکی تره، اما به همون اندازه به تمرکز عمیق احتیاج داره. بریم سراغ چالش تعادل. قوانینش خیلی ساده است. یک کتاب بذارین روی سر کودک و حالا ازش بخواید سعی کنه توی اتاق راه بره بدون اینکه کتاب از روی سرش بیفته. این کار ساده به یک تمرکز خیلی عمیق روی حرکات بدن نیاز داره و یه تمرین عالی برای حفظ توجه به حساب میاد. خب، حالا که پایه هرم یعنی تمرکز رو محکم کردیم، آماده ایم که بریم طبقه بالاتر. حالا وقتشه که روی این پایه قوی مهارت خیلی مهم روانخوانی رو بسازیم. پس نکته کلیدی اینه: تمرکز قوی یه جورایی سکوی پرتاب برای روانخوانیه. کودکی که میتونه تمرکزش رو حفظ کنه، میتونه کلمات و جملات رو با دقت بیشتری دنبال کنه و در نتیجه معنی اونها رو خیلی بهتر بفهمه. این دوتا مهارت کاملاً دست به دست هم میدن. بسیار خوب. چطور میشه خوندن رو از یه کار ساکن و شاید گاهی خسته کننده به یه ماجراجویی هیجان انگیز تبدیل کرد؟ جوابش توی یه بازی فوق‌العاده دیگه است. گنجیابی. این بازی عمل خوندن رو به یه فعالیت پویا و خیلی جذاب تبدیل میکنه. روش بازی اینجوریه: شما چند تا معمای ساده یا سرنخ روی تیکه‌های کاغذ می‌نویسین و توی جاهای مختلف خونه قایم می‌کنین. کودک باید اولین سرنخ رو بخونه، معما رو حل کنه تا جای سرنخ بعدی رو پیدا کنه و این مسیر رو ادامه بده تا در نهایت به جایزه یا همون گنج برسه. و این به شکل فوق‌العاده‌ای نشون میده که چطور یه بازی ساده میتونه مستقیما مهارت‌های خوندن رو تقویت کنه. کودک برای اینکه برنده بشه باید بخونه، باید بفهمه و باید سرنخ رو تفسیر کنه.
اینجا یادگیری دقیقاً در حین عمل اتفاق میفته. یه ابزار فوق‌العاده قدرتمند دیگه تصویرسازی ذهنیه. یعنی چی؟ یعنی به بچه‌ها یاد بدیم وقتی دارن یه داستانی رو میخونن توی ذهنشون یه فیلم از اون داستان بسازن. این کار به طرز شگفت‌انگیزی به درک مطلب و به خاطر سپردن جزئیات داستان کمک میکنه. خب رسیدیم به نوک هرم، جایی که همه چیز به هم وصل میشه و ماندگار میشه. قدرت تکرار و ساختن یه محیط حمایتی. حالا سوال اینه که چطور این پیشرفت‌ها رو حفظ کنیم؟ به این عدد یه نگاهی بندازین، 25%. این فقط یه عدد خشک و خالی نیست. این نتیجه یه پژوهش علمیه و یه نکته خیلی خیلی مهم رو به ما میگه. اما این 25% دقیقاً یعنی چی؟ یعنی فقط با روزی 10 تا 15 دقیقه تمرین هدفمند، سرعت خوندن بچه‌ها به طور میانگین 25% بیشتر شده. این به ما نشون میده که تلاش‌های کوچیک ولی مستمر میتونن نتایج فوق‌العاده بزرگی داشته باشن. پس چطوری این عادت رو بسازیم؟ خیلی ساده است. یه گوشه دنج و راحت برای مطالعه درست کنین. هر روز یه زمان کوتاه، مثلا 15 دقیقه، به این بازی‌ها اختصاص بدین. و مهمتر از همه، این زمان باید پر از تشویق و حس خوب باشه، نه استرس و فشار. هدف اینه که یه رابطه مثبت و دوستانه با یادگیری ساخته بشه. و نکته آخر و حیاتی اینه، ما فقط دنبال تمرین کردن نیستیم، ما دنبال پیشرفتی هستیم که برای خود کودک لذت بخش و شادی‌آور باشه. وقتی یادگیری با حس خوب گره بخوره، دیگه یه وظیفه نیست، بلکه تبدیل به یه عادت همیشگی و دوست داشتنی میشه. پس دفعه بعدی که به چالش‌های یادگیری فرزندتون فکر می‌کنین، این سوالو از خودتون بپرسین. شاید کلید شکوفایی استعدادهای فرزند شما توی کتاب‌های پیچیده یا کلاس‌های گرون قیمت نباشه، بلکه همین الان توی جعبه اسباب بازیاش منتظر شما باشه.